بسم الله الرحمن الرحیم. برادران مسلمان، خواهران مسلمان، سوال می شود که ایمان چیست او چند رکن دارد؟ ایمان به معنای شرعی، حقیقت ایمان در نظر دین اسلام همین است که انسان اقرار به زبان خود و تصدیق و یقین به دل خود و عمل نمودن به اعضای خود کند. این را ایمان میگوید و این ایمان مبنایش بر 6 رکن می باشد که عبارتند از ایمان با الله، آمنت بالله و ملائکته و کتبه و رسله و اليوم الآخر و القدر خیره و شره. ایمان آوردن به الله و ایمان به فرشتگان و ایمان به کتابهای آسمانی و ایمان به پیغمبران و ایمان به روز آخرت و ایمان به قدر و تقدیری که الله تبارک و تعالی در این مخلوقات نموده.